خودتو اونو ببین اصلا به هم میای. اینو نخریدم که تو جعبه بذاریش. بده میندازمش. میتونم گردنت بندازم؟ بریم. کجا؟ صبحونه حاضره دیگه. حالا لازم نیست از کسی بترسی. با من حرف بزن. به من نگاه کن. حمزه پشتته با تمام وجود. تو فقط به من فکر کن، همین. بریم. پاشو بریم. مرسی. صبح بخیر. صبح تو هم بخیر. بشین. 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 خودت میکشی یا من برات بکشم؟ خودم برمیدارم. بگیر دخترم. بیا. صبحونتو بخور. ممنونم. بخور تو غذاتو. الو؟ صبر کن. بایسته. هر چقدر صبحونه میخواستی بخوری خوردی. الان از اینجا پاشو برو. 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 حالا لازم نیست از کسی بترسی. با من حرف بزن. به من نگاه کن. حمزه با تمام وجود پشتته. نه. حمزه منو سر این میز نشوند. اگه اون بگه برو منم میرم. هرچی الان گفتی فکر کردی و گفتی یا از دهنت در اومد؟ فکر کردم و گفتم.
اجازه میدی؟ तस्वीर मन में बसी यार की तस्वीर पढ़ी तेरे प्यार की दिल ये मेरा तेरे दिल से जा मिला है रब से خیلی زیبا شدی. तू वो सिला है तकदीर जब से तुझसे जुड़ी है जामे मोहब्बत ज़हे आशिकी है पूछो ना पूछो ना पूछो ना हम सताए हुए हैं सताए हुए हैं هر غذایی که دوست داری سفارش بده. باور کن میل ندارم. حالا سفارش بده، ایشون منتظر تو. زود باش. انتخاب کن. نمیخورم. باشه دیگه نمیپرسم. شما یه کاری کنین، هرچی توی منو هست رو لطفاً بیارین، همشو. آره داشتم بهت میگفتم که آره همش. اما ممکنه دیر حاضر بشه آقا. ما عجله نداریم. نه من میگم سفارش میدم. آب سفارش نمیدی یا؟ میخواستم بگم پلو. آقا پلو بیارین. باشه خان. مخلفاتم بیارین لطفاً. چشم آقا. بیشتر که باهات آشنا میشم تازه میفهمم مامان بزرگ چی کار میکرده. همیشه باید زور بالا سرت بشه. کجا رفتی خورم؟ پسر بیا اینجا دیگه. بفرمایید خانم. ممنون. چی شده؟ خوب نیست؟ خوب نیست؟ من الان شکایت نه. میکنم. این اصلا مشکل نداره. منم که مشکل دارم. چرا؟ چی شده؟ من دیگه باید برم. حاله کجا میری؟ دارم با تو حرف میزنم. حاله عجب دیوانه ایه. آقا حسابتون. جلوتو برید. ای داداش، میخوای این وقت شب خودتو بکشی؟ عجب آدمیه. دارم با تو حرف میزنم. ای آقا، با تو دارم حرف میزنم. جلوتو ببین. آره باشه ببخشید. حواستو جمع کن پسر. لطفاً منو از اهداف و قصد شوم خورم دور نگه دار. نه تنها منو، بلکه منو همسر رو با هم. من از چشمای خورم میترسم. لطفاً خدا جون، خدای عزیزم، لطفاً. شفق، من چطور بهت بگم؟ چطور بگم که تو کاملا درست میگفتی؟ تو درست میگفتی که با ازدواج کردن با حمزه همه غمام تموم میشن. من چطور بهت بگم؟
تو درست میگفتی. من خیلی خوشحالم و همزه هم آدم خوبی. दिल ये मेरा तेरे दिल से जा मिला है रब से जिसको मांगा तू वो सिला है तकदीर जब چه خبر؟ میخوای من برسونمه؟ تو منو ول کردی همزه. سمین جان فقط خواستم برسونمت. تنهایی کجا میخوای بری آخه؟ وقتی داشتی با حال عقد میکردی باید به تنها بودن من فکر میکردی. من حرف از رسوندنت به دانشگاه میزنم، همین. دیرم شده. بریم؟ نه، در اصل من دیر کردم همزه. سمین دارم میرم سمت دانشگاهتون. توی مسیرمه، پس میتونم برسونمت. من رویای رسیدن به آرزوهامو باهات داشتم، نه اینکه نیمه ی راه پیاده بشم. از این به بعد حتی حرف رسوندنم هم نزن. سمین من هیچ وقت بهت رویایی رو نشون ندادم دختر. هر چی بود از سمت خودت بود. من هیچ وقت به چشم همسر بهت نگاه نکردم. مرد هستی؟ اینم انکار کن. اگه تو دوستی ما رو چیز دیگه ای فرض کردی پس این اشتباه من نبوده. اون فقط یه ارتباط دوستی نبود همزه. بیشتر از اونم چیزی نبود سمین. فقط یه جمله ای رو بهم بگو که به نظر رسیده باشه رابطمون بیشتر از یه دوستی بوده. مامان بهم گفته بود اما من مخالفت کردم. من تو رو مثل دوست خودم میدونستم.